شما شاید بگویید که خدا اعلامته، اما در اینستای ما روز 20 دانه دختر برای ما مسیج میکنن. اگر دروغ بگویی ملای توتلا شو. درست بشی، 4 زانو بشی. گوشی را درست در دستت بگی، این رقمه بگی. آدم واری نان بخور. درست دشوی کو. چی را سهل میکنی؟ سر ما اکشن میکنی؟ استاد پیش از اینکه کارخانگی من ببین یک سوال کنم. بکو بچم بکو. این همین فیله چطور داخل یخچال میمانیم؟ نمیفهمم. چه قاسم دروازه یخچال آواز میکنی؟ فیله داخلش میمانی؟ خوخه اگه گاو باشه چی رقم داخل یخچال میمونی؟ بسیار آسان. دروازه یخچال آواز میکنی، گاو داخلش میمونی. نه استاد، دروازه یخچال آواز میکنی، اول فیلم میکشی، باز گاو داخل یخچال میمونی. راستی. استاد یک سوال دیگه. سالگرد شیر است و کل حیوانات در سالگرد شیر میآید و تنها یک دانه حیوان میمونه. او کدام حیوان است؟ خو شیر میمونه دیگه، به خاطر که کل حیوانات شیر میخوره. نه. او گاو که در یخچال مونده نه استاد، او میمونه. نشخندی میزنی ها؟ نه استاد، خدا نکنه. استاد یک سوال آخر. کل دریا را تمسا گرفته. چطور میتونی که از این طرف دریا و طرف دریا بری؟ بینی ما براندیم. بدون کشتی امکان نداره که تیر شوی. خاطر که تمسا میخورید. نه استاد، او بازی کو. کل حیوانات خود از سالگرد شیر رفته. همو جاروی برقی تا نکار داریم که نمیتی چرا دو میزنی. خوش ندارم دستخالی روانت کنم. خبر باشی ما با بچه تیک تاک دختر نمیتیم. بود یک جای دیگه خواستگاری. والا کاکا جان من تیک تاک جور نمیکنم. خو خی بچه انگلیسی خو میفهمی. هم شغال ده انگلیسی چه میگه بگو برم. شغال مقاله نمیشناسم. شیر اگه بود رو خشکوشم. او خی تیک تاک جور نمیکنی ها؟ یک دقیقه. خو یک دقیقه خی. اقبال ای مادر چقدر مهربان است. آقا مادرم خیلی مهربان است. وقتی کدام غلطی بکنید نمیزنید، منتظر میباشه که شو پدرت بیاد. خوشحال جان امو بیلتان کار داشتیم. ما در بیل خود ماست مایه میکنیم. حالا چرا دروغ میگی که بیل کی ماست مایه میشه؟ خبرت نمیتیم همه قبانه بس است. وای کبر وای بیادر چی شد تو را؟ چی شده؟ وای مرمی خوردم. وای یا خدا این چی حالی دادن؟ او بچه وقتی که میفهمم مرمی سرت بد میخوره چرا میخوری؟ چی شده دستت؟ هیچ بیادر جنگ ما شد. کتیکی کجا هستن او بچه ها؟ تو برای من نشان بدی تو بیا بریم. بانش لالا وقتی ما خوش هستیم ما فیلم میگیریم نمیاری، وقتی غم داشتیم جنگ کردیم اولین نفر میرسی. چرا؟ ایگپا روان بیادرم، در خوشی ها شغال ها هم زیاد است. هر وقتی مصیبت سرتان آمد بیادرتان کنارتان است. حالی بگو او بچه ها کجا هست تو بیا بریم. رفاقت یه عمره بیا سبا صبانی دردم. رفاقت نمنیه یه رفیق خوب و گردم رفیقه. آیا میفهمین که در روزهای قرنطین از موبایلی که در دستتان است چه قسم پیسه به دست بیارن؟ نه از کجا بفهمین؟ بسیار ساده است. موبایلتان رو بفروشین. دانه تا که بود وره پای نکنم اگه بانم. کیهان ادامه بمرم باز چی میکنی؟ در کفن تاوت میتم تابوت تا زیر خاک دفن میکنم قبرتم تک کنکریت میکنم. ای خاک دست سرت. ای خیالمون دود میخواست درش بدم. ایوری ما احسان جان اگه من بر صدر بابتم چی میکنی؟ هیچی نمیکنم بگم دم جیب خود میمونم. بره خیلی توی استفاده کنه نمیتونی مرا پیسه ما پاس بده. ما بگی بچین شد پیسه می کلیت فقط قوطی نماگن دیدم پوزید برو. این خو بر ما پیسه نداده بود. پیسه بر بده چی؟ شما به حسابتان کردیت کافی ندارید. از دخترها فقط
یک امی راست میگه. خیر از موبایل تبت گیم صدقه که جمع گیم خیره. بچه ها بریم که سنم خود از ده منزله پایان مندازه. چی میگی؟ شک به خدا شعر است چی با قرآن؟ تو چی کردی؟ با ما میاد بده. چی کردی نه بابا؟ حاجی وایس چی دارید این فیسبوک یک عکس اینمی تو داری؟ بابا جان دین روز پدر بود. ما عکس پدر ما در پروفایل موندم. حالا زنکی هم سایه مسیج کرده باز امشب امروز کار دارم. تو خود گفتی من فیسبوک ندارم. سلام جانم. عیدت مبارک عشقم. باش که انگیتان چی میگه؟ سلام جانم. علیکم سلام جانم. عیدت مبارک عشقم. عید تو مبارک گلم. رفیق چرا قار هستی؟ گمش که همین نفرهایی که تلفن جانم جگر میکنی کلیش بگی در دیوار بزن یه قاری میبره. بله جانم خوب هستی؟ پیسه مرا بده. ندارم میتونم. چوره خبر کلانکاری میکنی پیسه مرا بده. کلانکاری خودتو که در رئیستی یکم سر تا پایین بگم روی مگه بزن. پیسه مر چی وقت میدی؟ ایو ما کاکا یک چیزی پیسه بده 4 روز شده نان نخوردیم بر رضای خدا یک چیزی بده. کاکا جان فعلا پیسه این بلاک نیست و دیگه فردا ترسیم بعد پیسه میدم. نه در کار ما قرض نمیچله نقد بده. گوگل بچه ما تاکرهای مشهور هستیم. برو بچه شما ایسای که میدگی بچه هسته که به خدا راکت در مسافه 500 متری تان فایر شوه خشتکای تان چطل. عزیزم امیایم گوین چی مانا؟ من میرم. اول جواب مرا بده بعد از او برو. یا خدا سرم رحم کن. میبخشی میخوایم یک چیز برات بگیم. بسیار زیاد دوست دارم. مام دوستت دارم. هیچ قسم اظهار محبت است. من خواهمی قسم اظهار محبت میکنم. دلت دیگه. ایره خب میفهمم از تو که زیادتر دوست دارم. من میخوایم دفعه دوم اظهار محبت کنم. شما بچه ها کلتان یک قسم هستین. ما میکاپ نمیکنیم نه. الو سلام علیکم. جانم من نامزد شدم. دیگه امروز بوده نمیتونم. خداحافظ. دانتا که بود وره پای نکنم. خوشحال جان همی اولین کس که به دنیا آمد کی بود؟ بابا آدم. آفرین و نام اولادش چی بود؟ بچه آدم. تو میفهمی؟ ات یک زمان بود که من پیسه یک آیفون نداشتم. حالی هم ندارم. او بیاده خواه بودی؟ نه در کما بودم. خوب شد نجاتم دادی. خوشحال جان یک آرزوی بزرگ تا بگو. میخوایم پدرم واره میلیونر شوم. خوب بیشک پدرت میلیونر است. نه وام می آرزو را داره. اول سلام تو چرا ویدیوی مرا لایک نمیکنی؟ آدم تو گپ نمیزنه به خاطر لایک گرفتن. حضور کو برشان دلشانه به دست بیار. خو یکی دیگه هم تو بزن. بدرنگ هستم قبول. ما خود تیتا فهمیدی به خاطر دختر بازی و به خاطر قلب شکستن کدام دختر نامدیم. بله بچیم عکس به خاطر خواستگاری دخترم رای کرده بودی؟ کاکا جان رای کرده بودم. بچیم عکس تا 1 ساعت سعی کردم باور کنید خوشم نامدی. خوشایند نیستی. بچیم پیشتر عکس تا به خانمم نشان دادم. خود چی گفت خوشی جان کاکا؟ گفت چی را نشان دادی ای صبح و وقت کل روز مال خراب تیر میشه. بچیم پیشتر عکس تا به نوکر خانه ما نشان دادم. خواه کاکا جان چی گفت نوکر خانه تان؟ چی گفت خانه را علاقات گفت من رفتم روزگارم خراب شد. ما به مردم منطقه نشان دادم. مردم منطقه را علاقه دادن. داخل به دخترم نشان دادم. خواه کاکا جان دختر چی گفت؟ دخترم چی گفت زوف کرد. از خوشی؟ نه از غم. او منحوس برو یگان روز خودکشی کن.
منصور چرک مرد لالا. مازوالی گرگی را گفته بودم کو گرگی خدا بشوی خدا پاک نگاه که آخر میموری. اون آخر مردی گرگی. حالا بزن از یکی اول بتا. ما اول میتم خیر است. اگه گرگی هم بود خو رفیقم بود. همشیره شوار دیگه زن گرفت. من میگم خدا جنازه‌ش بیاره. بیاره نو مردم جنازه‌ش مسئله حل شد. سلام خوب هستین؟ برای تست بازیگری آمدم. یک دیالوگ کو بگو. موزیک. بیبی رفیق سیکرتت از خودت، اما اگه نسوار داشتی بیا که یک جای بزنیم. برای بیرون نسواری نمیگیریم. ها یک دفعه دیگه بگویم. یک دفعه موزیک. بیبی رفیق فقیریت از خودت، اما اگه پیسه داشتی بیا که یک جای خرج کنیم. برای بیرون هشفک. جان مادرت. یک دفعه دیگه بگویم. یک دفعه جان مادرت. موزیک. بیبی خوار اگه شوی کردی اگه نکردی بیا که یک جای پوپانک بزنیم. چی میکنی بچه؟ خودکشی میکنم. چی میگی؟ همه بیستی رو بگی؟ اگه زنده مانده از پایین اگه دو تا نانم بیاد. مزار شریف 2 نفر. مزار شریف ای کجا میری؟ بیا اینجا. کابل میرم. در کابل چی گو میخوری؟ مزار شریف برو. مزار برو. الهیم که مزار نمیرم کابل میرم. مزار میری گفتم. بشید موتر. بچه ای را بگی یکی دیگه مال پیدا میکنم. بیا مزار شریف. بچهش کدام وظیفه درک نداری؟ دارم لالا جان. دلایلی دخترها به حیث گارد میری؟ ها چرا نمیرم؟ ماششام 10,000 است. واو ماشم داره. ای آهنگم صرف به خاطر ویروس کرونا در بگیری تا بمیری. واو هی گوگل چینل تیک تاکم گم شده، چه رقم پیداش کنم؟ تر والا اگه میگه پارا ده بله از خدا و ملت بله از قرآن نزنمی و بدر چینل خودم پیدا کردن نمیتونم. دیگه ملت از کجا پیدا کنه خدا و راستی. جانم هستی، جگرم هستی. عالم تو چی داری که مرا خوش نگاه کنی؟ 3 دانگک خانه داریم، 4 دانگک موتر داریم. پدرم هم رئیس یک شرکت است. واو عشقم بسیار خوب. خیلی تو چی میکنی؟ مذاق. برو خاک دست سرت. no.